سلام به دوستای ورزشکار یوتیوبم. امیدوارم که حالتون عالی باشه. روز خیلی خوبی رو شروع کرده باشین تا الان. امروز جلسه سوم رو براتون دارم ضبط میکنم. خواهشی که ازتون دارم اینه که اگر این جلسات براتون مفید هستش و استفاده میکنین حتما کانال رو سابسکرایب کنین، ویدیوها رو لایک کنین که از منم حمایت بشه، ویدیوهام بیشتر دیده بشه که منم انگیزم بالاتر بره برای ضبط ویدیوهای یوتیوب. و حتما واسم کامنت بذارین و به دوستاتون معرفی کنین کانال منو، چون خیلی‌ها میتونن که از این ویدیوها استفاده کنن و شما یه رابطی باشین بین این ویدیوها و آدمای دیگه که افراد بیشتر این ویدیوها رو ببینن. خیلی خیلی ازتون ممنون میشم که اگر این کار رو انجام بدید. خب امروز هم مثل جلسه قبلی بدون هیچ ابزاری قراره کار کنیم. بیشتر حرکت‌های اصلاحی میخوام کار کنم برای بالا تنه و باز این حولم هم آوردم برای افرادی که تو قسمت کمر و زانو آسیب دارن یا درد دارن، میتونن که از این حوله استفاده کنن. یه بطری آبم که حتما کنار دستتون باشه. خب مرکز بدن رو منقبض میکنم، پاها رو 7 میذارم. اگر شما کسی هستین که پاهاتون پرانتزی هستش میتونین پاها رو با یه فاصله کم موازی هم بذارین مثل من، اما اگه نه مشکلی ندارین پاهاتون 7 باشه. گودی کمرتون رو دقت کنین، گودترش نکنین. اگر که گودی کمرتون زیاد هستش با یه چرخش لگن به سمت داخل به این حالت پشتتون رو تا جایی که میتونین گودیش رو کم کنین. نمیگم صافش کنین، ولی خب تا حدی که میشه گودی کمرتون رو کم کنین. و انقباض شکم، گردن سرشانه آزاد، دست ها جلوی قفسه سینه، راست روی چپ، چپ زیر راست. پیشونی رو برسون، چشماتو ببند. انقباض شکم رو نگه دار در طول این 1 ساعت، در طول این جلسه. نفس بگیر، دم و بازدم. حواستو جمع کلاس کن، به هیچ چیز دیگه ای فکر نکن که حرکت ها رو درست انجام بدی و اصولی. خب سرتو بیار بالا، دست ها رو بذار کنار قفسه سینه یا به این حالت. آقایون میتونن به این حالت انجام بدن چون سخته که کف دست رو برسونن به بدنشون، از شاگردام میدونم. و خانوما میتونن که کف دست رو برسونن به زیر قفسه سینه و انگشت 60 بالا، 4 تا انگشت پایین. انقباض شکم هستش کلا. دم از بینی، باز دم از دهان. دم از بینی، باز دم از دهان. یکی دیگه. دم از بینی، باز دم از دهان. لبخندم فراموش نکنین. خب آروم دستا رو صاف بکشین بالای سر، صاف نگه دار. سرشونه ها رو بالا نده، سرشانه پایین. حالا آروم پشت رو گرد کن، دست رو بیار برسون به زانوهات و یه تیکه خودتو بکش بالا. اول بالاتنه نیاد، بعد دستا. یه تیکه خودتو بکش بالا، صاف کن پشتتو، بدن رو ببر تو کشش. دوباره با دم عمیق بیا پایین، با بازدم برگرد. انقباض شکم. وقتی میای بالا کمرتو گود نکن، به این حالت صاف بمون. دم برو پایین، بازن عقب نمیره. بازدم بالا. حالا بدن رو که همینطوری که صاف و کشیده نگه داشتی و لبخند داری، بالا تنه میره سمت راست. چند ثانیه نگه میداری، پایین تنه حرکت نمیکنه و برگرد بالا. سمت بعد انقباض شکم، نفس بگیر، برگرد بالا. برو آخری از سمت راستت، انقباض شکم رو داشته باش، برگرد بالا و آخری. خیلی عالی بود. حالا کف دستا رو به جلو باشه مثل من. میرم روی پنجه پاها، آرنج ها رو خم میکنم، بازو رو میچسبونم به کنار قفسه سینه و برمیگردم پایین، دستام میره بالا.
دم، بازدم، دم، بازدم. نفس بگیر. سرشونه ها رو مطمئن باش که درگیر نیست. گردن رو مطمئن باش که درگیرش نمی کنی. هر وقت میری بالا رو پنجه پاهات ساق پا رو خیلی خوب درگیر کن. نفس بگیر. یه نکته بگم، این دم و بازدم های منظم و دم و بازدم هایی که از شش انجام میدیم ما در طول کلاس و تمرینش میکنیم خیلی برای تقویت سیستم ایمنی عالیه و این دم و بازدم خیلی خوبه. حتما دقت کن که دم از بینی باشه، بازدم از دهان باشه، انجام بدین و شکمتون جلو عقب حرکت نکنه. دم و بازدم پیلاتس دم و بازدم ششی هستش. خب دم، بازدم. آفرین. دو تای آخر، یک و دو. یه دونه دیگه بریم بالا بمون، ساق پا درگیره، باسن و ران و شکم و منقبض کن، تمرکز کن رو حرکت که جلو عقب نیفتی احیانا و فقط بالا تنه حرکت میکنه مثل من. 5 4 3 2. عالی. و یک. دست رو بکش پشتت به این حالت مثل من. پاها رو موازی کن، دستت پشتته، شکمت کیپه. من بولیزم رو تنگ کنم که شما کامل ببینید. خب کتف‌ها ناخودآگاه میره عقب ولی کمر گود نشه. حالا خیلی ریز و بدون اینکه ضربه بزنی، آروم، بدون اینکه گردنت جلو بیاد، همین پوزیشن صافتو نگه دار. گردن ثابت، کمر ثابت، باسن، شکم، ران منقبض، پاها موازی و دستها رو یکم از بدنت بکن به سمت عقب حرکت بده و بذار روی بدنت. من با دست راستم دست چپم رو گرفتم به این حالت. اینجوری. 5 4 3 2 1. نگه دار. من حالا برعکس میکنم به این حالت، دست چپ با راست میگیرم، دست راستم با چپ میگیرم. نگه دار تو حرکت، کتف رو بده عقب. این حرکت ها خیلی برای افتادگی سرشانه، اگر که پشتتون گرد شده خیلی خوبه و حتما تکرار و تمرین لازمه که نتیجه بگیرین از این حرکت ها. آفرین. عالی. 1. گردن رو به سمت جلو حرکت نمیدی، دقت کن. آفرین. 3 4 لبخند. 5 6 7 و آخری. مرسی. دستا رو باز میکنم در امتداد سرشانه ها، نه جلوتر نه عقبتر نه بالاتر، دقیقاً در امتداد سرشانه ها باشه دستاتون. نگه دار. پاها موازیه. با جفت دستم شروع میکنم به دایره زدن. بلافاصله که دستات خسته شد ننداز پایین به این حالت. دستا رو چند ثانیه از اون تو اون فشار نگه دار. وقتی که درگیر میشه عضله هدفمون باید چند ثانیه بیشتر تحمل کنیم که بدنمون یه پله تقویت بشه. باید پله بریم بالا. خب نفس، انقباض شکم، باسن ران منقبض. آفرین. عالی. میتونی یکم چونه رو بدی داخل که مطمئن باشی که گردن رو به سمت جلو حرکت نمیدی. 1 10 تا 2 3 4 به یک جهت دارم حرکت میدم. 5 6 7 8 9
10. آروم پشتم رو گرد میکنم. دوباره بر میگردم. دست ها در امتداد سرشانه ها و در جهت مخالفی که انجام میدادم حالا مخالفش رو انجام میدم. آفرین. 1 2 شکم کیپ. 3 4 آفرین. 5 6 7 8 9 10. دستا رو ننداز پایین، ننداز پایین. بکش پشت گوشت دستا رو. نگه دار. بازوها پایین نیفته. بالا نگه دار. کاملا درگیر پشت و بالای بازوت نگه دار. حالا کتفها رو به سمت عقب ریز حرکت بده. 8 8 7 6 انقباض شکم یادت نره. 4 3 2 1. دوباره دستا رو باز کن. با پشت صافت بیا پایین. مثال چوب خشک رو یادت نره. حتما اگر تازه جوین شدی توی یوتیوب از جلسه اول شروع کنین به انجام دادن حرکت ها و جلسه به جلسه پیش بریم. فشار رو از روی انگشتای پات بردار. انقباض شکم رو نگه دار. پشتتو گرد نکن و صاف کردن پشتت دوستان ربطی به گردنتون نداره. فکر کنم گفتم قبلا و باز هم تکرار خواهم کرد. وقتی میگم پشت رو صاف کن باید قفسه سینه رو باز کنی. ربطی به گردنتون نداره. پس سر و گردن و کمر توی یک خط باید باشه. نگه دار. آفرین. نگه دار. فشار رو از روی انگشتای پات بردار. اگر زانو درد داری و حس میکنی که قفل شده زانوهات یک کوچولو خمش کن و میتونی بدن رو بکشی پایین تر. نفس بگیر. عالی. 5 4 3 2 1. آروم تا جایی که میتونی برو پایین. پشت پاها رو درگیر کن. نفس بگیر. دم و بازدم. کف سرت بکش سمت زمین که گردنت درگیر نشه. میتونی یه ذره زانو رو خم کنی که به زمین برسی. چون دمبل نداریم، اگر دمبل دم دستتون داشتیم میتونیم که از دو سر دمبل بگیری، عمودی بذاری دمبل رو زمین و خب خودتو بکشی پایین که کم کم انعطافت بیشتر بشه. اگه دمبل نداری، حالا دمبل، آجر، هر چی که باشه خوبه. اگه دمبل نداری میتونی که همین مثل من یه ذره زانو رو خم کنی که دستو برسونی. خیلی کم بچه‌ها، خیلی کم زانو خم میشه. کف دست رو به زمین، کف سر رو به زمین. نگه دار. یه بار دیگه پایین بمون. فشار رو از روی انگشتای پات بردار. عالی. آفرین. 5 4 3 2 1. آروم بیا بالا. خیلی عالی بود. میتونین یه کوچولو آب بخورین. میدونم حرکت سنگینی انجام ندادیم ولی کششامون خیلی خوب بود. یکم میتونی آب بخوری، یکم حالت سر جاش بیاد بیشتر. بریم ادامه. من توی آبی که حال دارم امروز میخورم دانه چیا ریختم و چند اسلایس لیمو ریختم انداختم که حالا دیروز مونده و حسابی طعمش رو گرفته و دانه چیاها هم خب ژله‌ای شده. یعنی دانه چیا رو باید حداقل 1 ساعت 2 ساعت بذاری که خیس بخوره که وقتی وارد بدنت میشه آب بدنت رو جذب نکنه. وقتی وارد بدن میشه اگه خیس بخوره مواد معدنیش آزاد میشه توی بدنتون و اونجوریه که مفیده براتون. خب دستم و دور کمرم میذارم. با مچ صافم مچمو نمیشکنم. شکم رو کیپ میکنم. خب اوکی. دست دور کمر، سرشانه گردن آزاد. پای راست پنجه پوینت. حرکت بده به سمت بالا. نگه دار. بدن تا عقب نبر. اگر که مبتدی هستی، زانو درد داری یا هر چیزی، از دیوار یا از یک چوب
یا از یه پشت صندلی کمک بگیر. پا رو حرکت بده به سمت بالا، نگه دار. 5 پوینت، دست دور کمر، مچ دست صاف، سرشانه ها بالا نره. آفرین، عالی. انقباض شکم، گودی کمر رو دقت کن. زانوها رو سعی کن خم نکنی. 5 4 3 2 1. پای راست رو بذار رو زمین. خب دوباره حرکت میدم. دوباره پای راست. دقت کنید که حتما پنجه پای چپتون هم رو به جلو باشه. پای چپتون رو به سمت چپ نچرخونین اصلا که راحت باشین. الان مسئله راحتی شما نیست، مسئله اینه که شما بدنتون اصلاح بشه. نفس بگیر، پشت صاف، شکم کی، پا بالا. آفرین، ران درگیره، پای چپ درگیره، شکم درگیره. 5 4 3 2 1. کف پا رو یه قدم بذار جلو، با پشت صافت برو پایین. دوباره نگه دار، دم و بازدم، نفس بگیر، سرشانه ها رو بده عقب. آفرین. با بالا تنه ضربه های خیلی آروم به سمت پایین، ضربه که نه، آروم حرکت بده. سر و گردن و کمر رو دقت کن به من که تو یک خط نگه داشته باشی. پشت پای جلویی بیشتر درگیره. اگر احیانا زانو درد شدید داری و تو این حرکت حتی اذیت شدی، یه کوچولو خیلی کم مثل من که الان خم کردم زانو رو میتونین خم کنین. ولی اگر که واقعا اذیت میشین، نفس. 5 4. گردن رو جلو نده، سر جاش نگه دار. 2 و 1. بیا بالا. مرسی. حالا پای بعد، پاها موازی هم، شکم کیپ، دست دور کمر. پای چپ 5 پوینت، لگن رو به جلو، لبخند فراموش نشه دخترا و پسرا. و پا رو بده بالا. 5 پوینت. آفرین، عالی. نفس بگیر. چون چندین جلسه هست که پشت سر هم، مخصوصا جلسه دوم و سوم، خیلی روی پشت داریم کار میکنیم، آروم برگردون. اگر شما هفته‌ای چند بار اینا رو تکرار کنین، خیلی سریع نتیجه میگیرین برای فرمگیری پشتتون. و گفتم برای داشتن یه بدن زیبا روی فرم مهمه که بالاتنتون اول اصلاح بشه، ناهنجاری‌هاش فرم بگیره، قوی بشه و بعد بریم قسمت‌های بعدی. بالا بالا، شکم کیپ، ران درگیر. آفرین. نگه دار. اگر خوب بکشی بالا، حرکت خیلی سختی اتفاقا، چون روی ران حسابی درگیره. 5 4 3 2 1. کف پا رو بذار. پاها رو میبینی جفتش رو از رو به رو اگر جلوی آینه داری انجام میدی. و با پشت صافت برو موازی زمین. سر و گردن و کمر تو یک خط باشه. نفس یادت نره، دم از بینی، بازدم از دهان. حالا حرکت های ریز بده به سمت پایین. دم و بازدم. آفرین. پشت پا رو درگیر کن. 6 5 4 3 2 1. آروم برگرد و پاها رو کنار هم نگه دار. برو روی پنجه پاهات. همین حرکت ساده چقدر برای تقویت عضلات پایین تن عالیه. ساق پا، برای خار پاشنه، کف پای صاف، واسه همه اینا این حرکت عالیه بچه ها.
نفس. به شرط اینکه درست انجام بدین. مچ پا بیرون نره، فشار رو روی انگشت کوچیکا اندازین که کاملا این سینه پا رو زمین باشه. نفس. 4 بالا بالا بالا. 3 بالا بالا. آفرین. 2 و آخری و 10 ثانیه نگه دار. حسابی خودو بکش بالا. دستا رو میتونی صاف کنی. 10 9 8 انقباض شکم. 7 6 5 4 3 2 1 دستا رو بکش پشت سرت. بعد تو ببر تو کشش. به کمرتو دقت کن. گود نکن کمرتو. بکش بکش بکش. آفرین. چونه بالا. چونه بالا. 3 2 و 1. خیلی عالی بود. خب حالا یه حرکت میخوام برم. حرکتمون تعادلیه. باز شما امتحان کنین. اگر وزن بالایی دارین، زانو درد دارین، تعادل ندارین، نمیتونین خوب تمرکز کنین چون اوایلش هست روی حرکت، میتونین که از دیوار یا از یه چوب یا از یه پشت صندلی کمک بگیرین. دنبال چوب میگردم، خیلی دوره، نمیتونم برم بیارمش. خب حالا میخوام برم حالا ما حرکت تی بهش میگیم، ولی خب انواع اقسام میتونیم انجامش بدیم. باید دقت کنید که لگنت رو به زمین باشه. پای راست رو میدم عقب، پای چپ هم میتونه یه کوچولو خم باشه، هم میتونه که صاف باشه. دستا رو باز میکنم، بدنم رو میکشم سمت موازی زمین و دقت میکنم که لگنم نچرخه. خب رو به زمین باشه. من حالا از دیوار کمک میگیرم خودم که بتونم بیشتر بمونم و نشون بدم که چطوری باید بچرخونین لگنو. اگر نمیدونین حتما نگاه کنین اول. نگاه کن من میرم پایین. الان خب جفت پاهام صافه. خیلیاتون به این حالت میچرخین که این غلطه. باید بدنتون یعنی لگنتون به چرخه سمت زمین. اینه که درسته. اینو باید نگه داری و دستارم صاف میکنی و انجام میدی. خب پس از رو به رو میرم. پای راست عقب، پای چپ رو زمین میرم. لگنم رو به زمینه، نمیچرخونم به این حالت، نگه میدارم چند ثانیه و برمیگردم. یا اگر نمیتونین بمونین برین برگردین آروم. بعد با مکس بیشتر تو حرکت بمونین و تکرارش کنین. خب 2 تا دیگه من با سمت راستم میرم، یعنی چپ زمینه، راست میره بالا. شکم کیپ، پشت صاف. آفرین. دم عمیق. بازدم. دوباره میرم. دم عمیق. شکم کیپ، پشت صاف و آخری. حالا سمت بعد رو انجام میدم. پای چپ، پای راست رو زمینه، شکم کیپه با پشت صافم میرم پایین. لگنم رو دقت میکنم که رو به زمین باشه. پای پشتی صاف و کشیده و پوینت باشه پنجه پا و برمیگردم. تمرین کن، تکرار کن. دم، شکم کیپ، بازدم. دم عمیق، لگن رو به زمین، بازدم. 2 تا دیگه شما انجام بدین. دقت کنین که حتما لگنتون رو به زمین باشه. میتونین که کمک بگیرین حتما و بعد که تکرار میکنین این جلسه رو بدون کمک انجام بدین. خب حالا پاها رو موازی هم نگه دار. شکم کیپه، برو کوتاه از پشت بشین. زانوها رو دقت کن جلو نزنه.
برو از پشت بشین، برگرد، برو سمت راست، بیا وسط، برو از پشت بشین، بیا بالا، برو سمت چپ، وسط. وقتی از پشت میشینی دست‌ها به سمت جلو باشه، حالا یا پایین یا بالا. برگرد دست‌ها باز، پیچ بالا تنه به سمت راست، برگرد. پایین تنه نمیچرخه دوستان. آفرین، عالی. دم، بازدم. مرسی. دم، بازدم. 5 تای آخر. 1. دم. 2. آفرین، عالی. 3. انقباض شکم یادت نره. بده عقب با سنو، با لبخند. 4. حتما اعضای خانواده‌تون رو هم تشویق کنین، با هم ورزش کنین، بهشون اطمینان رو بدین که اصلا سخت نیست و خیلی لذت بخش میشه واسه شون. و آخری و تجربه خیلی خوبی میشه واسه شون. حالا خدا رو شکر من که از همه بچه‌هایی که با من پیلاتس کار کردن این حس رو گرفتم، این حس رو به منتقل کردن که بعد ورزش پیلاتس حداقل به من اینجوری گفتن که حس خیلی خوبی دارن، انرژیشون بیشتر میشه. ممکنه بعدش خسته بشن ولی در طول روز انرژیشون بیشتر میشه، کمتر خسته میشن. بچه‌ها که 2-3 ماه دارن ورزش میکنن و بیشتر توانایی بدنشون افزایش پیدا میکنه و کمتر خسته میشن در طول روز و عضلاتشون تقویت میشه و همه اینها. خب حالا چیکار میکنیم؟ میریم میشینیم روی متمون. باز جلسه بعدی یادم بمونه میخوام که بیشتر روی حرکت‌های شنا و پلانک حرکت‌ها رو طراحی کنم. دیگه جلسه 4 مونه و هر کی در حد توان بدنیش میتونه که ازش استفاده کنه و تکرار کنه که بتونه بیشتر بمونه تو حرکت‌ها. خب دستم میذارم کنار قفسه سینه ولی رو سرشونه هام فشار نمیندازم. پای راستم رو صاف میکنم، پنجه پا رو فلکس میکنم، بالا تنه یکم میره عقب، شکم کیپ. دستام میتونم صاف کنم سمت پنجه پا. نفس بگیر. آفرین. 6 5 4 3 2 1. برگرد با پشت صافت. دوباره برو عقب، پای چپ رو بیار بالا، پنجه پا رو فلکس کن. هیچ فشاری روی سرشونه و گردنت نباشه. دستات هم صاف کن، پشت صاف، انقباض شکم، نگه دار. آفرین. 5 4 3 2 1. دوباره تکرار میکنم. این دفعه سعی میکنم که پا رو بیشتر بالا نگه دارم و بیشتر فلکسش کنم. حاضرین؟ برو با من. شکم کیپ، پشت صاف، دست ها صاف به سمت جلو. اگر کمرتون اذیت میشه حوله رو بندازین زیرتون ولی خیلی ارتفاع ندین بهش. 8 7 زانو صاف پای راست. 6 5 4 3 2 1. آفرین. تونستی بیشتر نگه دار. پشت صاف، شکم کیپ کیپ. دوباره بده خودتو عقب، پای چپ، پنجه فلکس، ران منقبض، شکم منقبض. 8 7 6 5 4 3 2 و 1. خب پاها رو صاف میکنیم. پنجه پا رو میکشم سمت خودم، بدنم رو میکشم عقب، دستا رو به سمت جلو نگه میدارم و تک تک پاها رو از زمین جدا میکنم. پشت صاف، انقباض شکم.
1 2 حتما فلکس کن پاها رو. 3 و بالا تنه با پشت صاف شیب داره به سمت عقب. 4 3 میتونی دستا رو بکشی بالا. 2 1 تکرار. 1 گردن رو جلو نده. 3 4 5 آفرین. 6 7 8 9 و 10. حالا اگر میتونی و میرسی برو تا پنجه پاهات. اگر نمیرسی از ساق پات بگیر. از جایی بگیر که خیلی کتفتو درگیر نکنی. آفرین، عالی. دم و بازدم. برگرد بالا. دقت کنیم بچه ها، پاها رو به هم چسبوندم ولی از هم دیگه فاصله میدم پاها رو و برمیگردونم به هم میچسبونم. فاصله و پشتم صافه. برمیگردونم میچسبونم پاها رو به هم. پشتم صاف. انقباض شکم. 8 7 آفرین. 6 5 4 3 2 1 و نگه دار. از مچ پا بگیر. خودتو صافتر کن. دم و بازدم. با دست راست برو سمت چپ. برگرد وسط. با دست چپ برو سمت راست. برگرد صاف وسط. برو آخری از راست. آخری از چپ. مرسی. پاها رو داخل هم جمع کن. دستتو بکش به سمت جلو. نفس. آفرین. کششو حس کن پشت رانهات. و آروم بیا بالا. دستا صاف. بدن تو کشش. دستا رو بیار بذار روی هم. پیشونی رو برسون. چشماتو ببند. پشتتو گرد نکن. خیلی با آرامش به خودت فکر کن که وقت گذاشتی، ورزش کردی و عالی. سرتو بیار بالا و برای خودت دست بزن. مرسی دوستای ورزشکارم. همونطور که گفتم یادتون نره که کانال منو سابسکرایب کنین و به دوستاتون حتما معرفی کنین که افراد بیشتر بتونن که از این کلاس ها استفاده کنن. دوستتون دارم. فعلا خدا.